به آرامی آغاز به مردن می کنی. اگر سفر نکنی، اگر کتابی نخوانی، اگر به اصوات زندگی گوش ندهی، اگر از خودت قدردانی نکنی، به آرامی آغاز به مردن می کنی. زمانی که خود باوری را در خودت بکشی، وقتی نگذاری دیگران به تو کمک کنند، به آرامی آغاز به مردن می کنی. اگر برده عادات خود شوی، اگر همیشه از یک راه تکراری بروی، اگر روزمرگی را تغییر ندهی، اگر رنگ‌های متفاوت به تن نکنی، یا اگر با افراد ناشناس صحبت نکنی، تو به آرامی آغاز به مردن می کنی. اگر از شور و حرارت، از احساسات سرکش و از چیزهایی که چشمانت را به درخشش وامی دارند و ضربان قلبت را تندتر می کنند دوری کنی، تو به آرامی آغاز به مردن می کنی. اگر هنگامی که با شغلت یا عشقت شاد نیستی آن را عوض نکنی، اگر برای مطمئن در نامطمئن خطر نکنی، اگر برای رویاها نروی، اگر به خودت اجازه ندهی که حداقل یک بار در تمام زندگیت برای مصلحت اندیشی بروی، به آرامی آغاز به مردن می کنی. امروز زندگی را آغاز کن، امروز مخاطره کن، امروز کاری کن. نگذار که به آرامی بمیری، شادی را فراموش نکن.